درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به تو. نوروزتان شاد و پیروز، 100 سال به از این سالها. با امید اتفاقات خوب در این سال نو برای همه ایرانیان. افشین هستم با 386مین آپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و بعد فصلی اطلاع رسانی و ثبت تاریخ ساخته می شود. در برنامه این هفته سخنرانی رهبر جمهوری اسلامی به مناسبت سال نو با اخبار جاری کشور تطبیق داده شده و انتقادات رهبر نظام اسلامی از نظام اسلامی مورد نقد و بررسی قرار می‌گیرد. رهبر سرداران باجگیر و شهرداران زمینخوار روز اول فروردین به مناسبت فرارسیدن سال نو سخنرانی کرد. به همه شما بینندگان عزیز و کسانی که خواهید شنید این عرایض رو تبریک عرض می‌کنم و سخنان خود در این روز شروع سال و شروع قرن را مزین می‌کنم به نام و یاد حضرت بقیت الله. تمام زورشو زد تا از بیان کلمه نوروز بعد از سال نو خودداری کنه. از بس کینه داره به ایران. بعد وصلش کرد به بقیت الله. یعنی رهبر فرسودگان یا همون ولایت فقیه برای ایران و فرهنگ مردمانش ارزش خاصی قائل نیست. برای ایام فاطمیه عزاداری انفرادی هم برگزار میکنه، تمام در و دیوار حسینیه‌اش هم برمی‌داره پارچه سیاه میزنه، ولی حاضر نیست یه سفره 7 سین تو بیتش پهن بکنه. اما مدعی موشک و هسته‌ای و عمق استراتژیک برای ایران. السلام علیک ایها العلم المنصوب، السلام علیک حین تقوم، السلام علیک حین تقعد. چند تا سلام. السلام علیک حین تقرأ و تبین. گریه چی بود این وسط؟ اونم اول سخنرانی روز اول سال. به هر حال واقعی به نظر می رسید این گریه، مخصوصا که بی مناسبت هم بود. بگذاریم. رهبر بسیجیان در ادامه گفت نوروز ایرانی، ولی بعد چسبوندش به دعا و ذکر و مقلب القلوب و از اینجور چیزا. بعدم چند تا جمله تکراری در سطح سوم دبستان راجع به بهار و تموم شدن سرما گفت تا رسید به موضوعات اصلی سخنرانی. امروز عرض ما در درجه اول در زمینه مسائل اقتصادی است. همون چیزی که گلوی جمهوری اسلامی گرفته و فشار میده به دلیل فشارهایی که از جهات مختلف بر اقتصاد کشور وارد میشه. اولین چیزی که همه مردمان از بزرگ تا کوچیک راجع بهش حرف میزنن این روزها همین مسائل اقتصادی است. رهبر مجلسگویان هم مستثنا نیست. علت این که بحث اقتصادی رو ما در این روز اول سال مطرح میکنیم اولا به خاطر اهمیت مسئله اقتصاد است. اگه نمیگفت کسی نمیفهمید علت طرح مسئله اقتصاد اول سخنرانی اول سال چیه. یعنی واقعا اگر در کشور اقتصاد همراه با عدالت به وجود بیاد همه زمینه‌های پیشرفت فعال خواهد شد. اگر به وجود بیاد یعنی الان همه زمینه‌های پیشرفت فعال نیست، چون اقتصاد بر مبنای عدالت نیست. بعد از 43 سال روی کار آمدن حکومت اسلامی خوبه اینا رو هم میدونه و فساد از در و دیوار حکومتش بالا میره. ما در این 10 سال گذشته دهه 90 در واقع مواجه بودیم با انباشت چالش‌های اقتصادی. کدوم دهه مواجه نبودن با انباشت چالش‌های اقتصادی از این 4 دهه گذشته؟ علاوه بر این که همواره کشور رو در معرض تحریم‌های خارجی قرار دادن با شرارت‌هاشون، بی‌عرضگی‌ها و مالپرستی مسئولان عموماً بی‌سواد نظام اسلامی هم چالش‌های مضاعفی رو برای اقتصاد کشور به وجود آورده که به شکل فساد حکومتی در اقتصاد کشور خودنمایی میکنه که در این دهه گذشته این مشکل به خصوص، یعنی همین فساد مسئولان نظام اسلامی، قوقا کرده. با پرونده کشدار شروع شد، بعد مؤسسات مالی که یه دفعه یادشون افتاد غیر مجاز بودن، بعد بابک زنجانی، بعد صندوق فرهنگیان و مرجان آل آقا، بعد زمینخواری شهردار، بعد ارز 4200 تومانی و نظایر آن. برادران قاچاقچی و زمینخواری حکومتی و مافیات مالیاتی هم که از 2 دهه پیش شتاب گرفته بوده. همه اینا رو همدیگه شد انباشت چالش‌های اقتصادی این دهه. در اقتصاد هم
مسئله عمده عبارت است از تولید ملی که اجمالاً عرض کردیم که من در این 3-4 سال اخیر این رو در شعار سال مسئله تولید رو تکرار کردم. بله، در این 3-4 سال اخیر تکرار کرده و هر سال هم بدتر از پارسال شده. مثل اینکه این حرفا فقط شعاره. اینجا کارخانه ITI یا همان مخابرات راه دور شیرازه که 8 سال تعطیل است. سالهای سال فقط در تملک بانک، نه تعیین تکلیف میشه نه به فروش میرسه. در واقع اغلب واگذاری ها زمانی انجام می شود که عملاً چیزی از آن واحد صنعتی باقی نمانده است. اگر به من مواد اولیه برسه، مشکلات من حل بشه، من میتونم برای 5000 نفر اشتغال به وجود بیارم. نمیذارم. 11 سال من پیرم کردم. مثلا برای راه اندازی یک گاوداری صنعتی 184 مدرک مختلف لازمه تا به 134 نهاد ببری و استعلام بگیری. اینا گوشه ای از مشکلات تولید کشور در همین سالی که گذشت بود. اثر شعارهای رهبری در تولید کشور به اندازه باد هواست. همینجوری فقط یه صدایی ازش شنیده میشه و بعد محو میشه. یک نکته رو من اینجا عرض بکنم و اون اینکه ما در زمینه اقتصاد اونچه که بنده مطرح میکنم، مطالباتی که مطرح میشود عمدتاً خطاب به مسئولان. مطالبات؟ یعنی مثلا این همه ناکارآمدی و فسق و فجور که تو کشور موج میزنه و توسط همین حکومت اسلامی داره انجام میشه تقصیر ولی فقیه نیست. برای فرار کردن از قبول مسئولیت میره پشت مسئولان کشور قایم میشه. انقدر شجاع این ولیت فقیه. خودشو در جایگاه قربانی قرار میده تا انگشت اتهام از اونجا به طرف بقیه مسئولین کشور بگیره. خب حالا همه مسئولین برجسته کشور رو خودش منتصب میکنه. بازم میاد جلوی دوربین در سخنرانی روز اول سال فیلم بازی میکنه. یعنی مطالباتشو از همون مسئولانی که خودش منتصب کرده عنوان میکنه. عمده در قوه مجریه، مقداری هم قوه مقننه و حتی قوه قضاییه که یکیشو مستقیم و دوتاشون هم به واسطه شورای نگهبانش منتصب میکنه خود رهبره. رسما که تازه به اینم اکتفا نمیکنه ولایت فقیه. یه سری مسئول دست 2 و دست 3 حکومت هم هستن که به صورت غیر رسمی تایید یا رد صلاحیت میکنه تا وارد دستگاه حکومت بشن، مثل وزرای دولت. عمدتاً خطاب به اینهاست. چرا این مسائلی رو که مربوط به اینهاست ما در فضای عمومی، در سخنرانی مردمی کشوری مطرح میکنیم؟ برای اینکه تظاهر بکنید، جلوی مردم ادا در بیارید. خوب است که مردم در فضای عمومی مسائل اقتصادی و سیاست‌های اقتصادی قرار بگیرن، مطالبات این حقیر رو هم بدانند. عرض نکردم برای تظاهر مردم مطالبات حقیر رو ببینن. فکر میکنه مردم اینجوری باور میکنن این بی تقصیره. نمیدونم دل خودشو داره اینجوری خوش میکنه یا صرفا برای بسیجان 2 عالم داره این روزها رو میخونه. البته وظایفی هم بر عهده خود مردم هست که حالا من امروز که عرض میکنم. بله، خلاصه همه یه وظایفی دارن غیر از خود رهبرش. برای همه وظایف تعریف میکنه، کسی هم حق نداره ازش بپرسه وظیفه تو چیه. خب حرف امروز من این است که برای رشد اقتصاد کشور و اصلاح امور اقتصادی کشور به طور قاطع باید به سمت اقتصاد دانش بنیان حرکت بکنیم. تموم شد. همه این مشکلات اقتصادی کشور رو حل کرد. اقتصاد دانش بنیان. با یه مش دلال حکومتی و فرمانده قاچاقچی که نمیشه به سمت اقتصاد دانش بنیان حرکت کرد. چون تو اقتصاد دانش بنیان دست زدن به فساد سخت میشه برای مسئولین مؤمن نظام. اگر ما این سیاست رو دنبال کردیم و دانش رو پایه و زمینه اقتصاد کشور قرار دادیم، بازم اگر، یعنی دانش پایه و زمینه اقتصاد کشور نیست الان. حالا مثل اینکه خود رهبر دلالان هم فهمیده در بنیان این اقتصاد خبری از دانش نیست و چون میخواد به مردم نشون بده یه چیزی سرش میشه از کلمه‌های قلمبه سلمبه استفاده میکنه. به هر حال اقتصاد معضل اصلی نظام اسلامی این روزا و دلیلش هم همونطور که رهبر نظام اسلامی به درستی روی اون دست گذاشت نبود دانش در مغز مدیران اقتصادی نظام اسلامی است. هزینه ها رو کاهش میده،
یعنی اقتصاد دانش بنیان موجب کاهش هزینه‌های تولید میشه، بهره‌وری را افزایش میده که ما یکی از مشکلاتمون کاهش بهره‌وری است امروز. البته نه از امروز، از خیلی وقت پیش. طبیعی هم هست خروجی یه مش مدیر بی سواد بی دانش میشه بهره‌وری پایین. رهبر مؤمنان رانتخوارم فقط همین بدیهیات بلده راجع به اقتصاد بگه. لکن حالا اونی که گفته میشه به طور معمول این است که ما دچار کمبود آب هستیم. خب اگر کشاورزی ما دانش بنیان شد، مشکل کمبود آب هم حل خواهد شد. اگر سرداران سدساز دست از احداث سدهای بی مطالعه با پول بیت المال کشور بردارن، مشکل کمبود آب کشاورزان حل خواهد شد. شما زمینای کشاورزان رو به زور ازشون نگیرین. شر سدسازان سپاه پاسداران مهاب قدس رو از منابع آبی کشور کم کنید. دست دلال‌های حکومتی رو از محصولات کشاورزان کوتاه کنید. دولت رو از وجود رانتخواران پاک کنید. کشاورزان معترض رو کور نکنید. دانش بنیان پیشکش. ثانیاً درآمد کشاورزان افزایش پیدا کنه. خیلی خوب است که ما کشاورزانمون درآمدشون افزایش پیدا کنه و به کشاورزی دلگرم بشن، به ادامه بدن. اگر رانتخواران حکومت اسلامی و دلالان ولایت مدار بذارند، وضع کشاورزای کشور خوب میشه. رهبر رانتخواران حکومتی هم به تته پته نمیفته وقتی حرف از وضع کشاورزان میشه. دلیل ارائه این راهکارهای کودکان کلی هم اینه که یه وقت کشاورزا فکر نکنن مشکلاتشون تقصیر اینه. هیچ کس هم حق نداره بپرسه چرا از 43 سال پیش تا الان انقدر به کشاورزی کشور بی‌توجهی شده که کیلومترها از کشاورزی دانش بنیان رایج دنیا فاصله داره. یکی از مشکلات کشور کاهش بهره‌وری است. یعنی اون مقداری که هزینه مصرف میکنیم به تناسب او بهره برداری از این هزینه‌مون نمی‌کنیم. در بخش‌های مختلف همین جوره. بهره‌وری بخوره تو سر مدیران نظام اسلامی، ضرر نرسونن به مردم با رانتخاری‌ها و دزدی‌هاشون، کارخانه‌های بزرگ رو به تعطیلی نکشونن، کارگرها رو بیکار نکنن، دامپروری و کشاورزی کشور رو به نابودی نکشونن. بهره‌وری پیشکش. و اینجا دقیقاً جای یکی از نخل‌هایی که از ریشه کنده و به خارج از کشور صادر شده. شما اینجا چند تا اصل نخل دارین؟ نزدیک همینجا 200 تا داشتیم، بیشترش خواهش شد. رنج صیفیکاران، سود دلالان، ماجرای تلخ خرید محصولات کشاورزی حتی پایینتر از هزینه تولید و افتادن شپش به جان کیوی‌های صادراتی. اینم دامداری ماست. پول نداریم آذوقه بخریم، آذوقه گرونه. باید نصف این گوسفندا رو فروخت تا برای اون نصف دیگه‌اش آذوقه تهیه کنیم. طی چند سال گذشته شرکت‌های بزرگ خودروساز ما زیانده بودند. جهت اطلاع مردم عزیزمون، امروز حجم زیان انباشته شرکت‌های خودروسازمون به مرز 85,000 میلیارد تومان رسیده. اینا تنها نمونه‌هایی از ضررهایی بود که همین سال گذشته صنعت و کشاورزی و دامپروری کشور تحمل کردند. دنبال دلیل هر کدوم از این ضررها رو هم بگیری، به فساد برآمده از بیت ولایت فقیه میرسی. من چند سال قبل از این راجع به شدت انرژی در همین سخنرانی اول سال چند سال قبل در مشهد عرض کردم به مردم عزیزمون. ما اون مقداری که برق مصرف میکنیم به اندازه متناسب با این مصرف استفاده نمی کنیم. آره، ایشون همیشه میاد و میگه، فقط در اینجور موارد هیچ کس هم به حرف ایشون اهمیتی نمیده. ایشون هم اهمیتی نمیده که به اینجور حرفاش اهمیتی داده نمیشه در کشور. اما در مواردی نظیر مذاکرات هسته‌ای بدون اجازه که هیچی، بدون اشاره ایشون کسی جرئت نداره قدم از قدم برداره. حتی اگر کشور، یعنی اقتصاد کشور، زیر فشار تحریم‌های هسته‌ای خورد شه. حتی اگر 10 میلیارد دلار از ثروت‌های کشور تو بانک‌های چین و هند بلوکه شه. مهم نیست، چون ایشون دستور داده. ایشون در موارد کوچکتر هم خیلی اظهار نظر میکنه. مثلا در برگزاری اردوی مختلط دانشگاه هم دخالت میکنه و به نظر ایشون بلافاصله اهمیت داده میشه. اما در مواردی مثل بهره‌وری از انرژی برق کشور فقط میاد در سخنرانی اول سال یه چیزی میگه و میره. در دنیا به طور متوسط از ما جلو هستن. ما در زمینه بهره‌وری
عقبی. این همه اظهار به ناکارآمدی و عقب افتادگی نظام اسلامی در سخنرانی اول سال رهبر نظام اسلامی خودش نوبره. عوضش در زمینه برگزاری مراسم عزاداری، مداح پروری و پر کردن شکم آخوندهای مفخر و صادر کردن نکبتزاده به کشورهای استکباری و اختلاس و دزدی از اموال عمومی حقیقتاً جلوترن از کشورهای دیگه. خب در باب دانش بنیان کردن تولید بحث‌های فنی وجود داره که بنده اهل تخصص اون هم نیستم، البته اطلاعاتی هست، لکن لزومی نداره اونها رو در این جمع مردمی مطرح بکنن. تخصصی نداره طبق معمول. البته اطلاعاتی هست ولی لزومی نداره اینجا مطرح کنه. پس چرا از اول شروع کرد؟ برای اینکه میره تو فضای مجازی میبینه مردم عبارت من تخصصی ندارم و مسخره میکنن، ولی دست خودش نیست. تنها راه فراری که بلده همینه و با اینکه میخواد از بیان این عبارت خودداری کنه ولی یه دفعه دهنش میپره. اینها رو مسئولان کشور، متخصصان این کار باعث در جمع‌های مرتبط با این مسئله مطرح کنن، دنبالگیری کنن. آره، مسئولان باید دنبالگیری کنن. دنبالگیری از کلم و ترکیباییه که خودش اختراع کرده. انگار نه انگار که خودش رئیس همون مسئولانه و این توصیه ها و این حرفا رو میتونه در خفا به مسئولان بگه. من به طور خلاصه فقط عرض میکنم که رسیدن، دست یافتن به پیشرفت عادلانه در اقتصاد و حل مشکل فقر در کشور، ما مشکل فقر و استضعاف مالی رو در کشور بخوایم حل کنیم، این فقط از مسیر تقویت تولید میگذره. بله، اینم راهکار حل مشکل فقر و استضعاف مالی کشور که همون فقر میشه. آخوندها عادت دارن این کلمه عربی قلمبه سلمبه استفاده بکنن که نشون بدن علمشون زیاده. مثلا واقعا آدم تعجب میکنه در مملکتی که به همین راحتی میشه مشکلات حل کرد چرا اینقدر مشکل است. پس اینم از معجزات اسلامه. ما در حال حاضر کمتر از 7000 قدری کمتر از 7000 شرکت دانش بنیان داریم، 6700 تقریبا. این تعداد حدود 300,000 اشتغال مستقیم ایجاد میکنه. حدود 7000 شرکت حدود 300,000 اشتغال ایجاد کرده. یعنی به طور متوسط هر شرکتی تشکیل شده از 45 اشتغال، اونم با ارفاق. همین نشون میده چقدر ساختار تولید کشور دانش بنیانه. با توجه به 20 و چند میلیون نیروی کار شاغل و حدود 10-12 میلیون نیروی کار بیکار در جستجوی کار میشه تخمین زد کمتر از 1% نیروی کار کشور در شرکت‌های دانش بنیان مشغول کار شدن و این یعنی بیش از 99% نیروی کار کشور در شرکت‌های دانشگریز مشغولن به نوعی. این کارنامه مدیریت نظام مقدسه. من پرسیدم که از این مقدار در 1401 چقدر می شود افزایش داد و بیشتر کرد تعداد این شرکت ها رو. به من گفتن حد اکثر 30%. خب خسته نباشین واقعا. یعنی این 300,000 اشتغال حد اکثر به 400,000 اشتغال میرسه. اینم از اقتصاد دانش بنیان که به عنوان راه حل نصفی از مشکلات کشور تو همین سخنرانی معرفی شد. بنده قانع نیستم. من توقعم از مسئولین این است که 100% افزایش پیدا کنه، یعنی شرکت ها 2 برابر. خب حالا 2 برابرم که بشه 600,000 اشتغال تولید میکنه. مطمئناً اگر رهبر فرسودگان با آمار و ارقام آشنایی داشت و خبر از آمار بیکاری کشور داشت، این توقعات خجالت آور رو در تریبون عمومی مطرح نمی‌کرد. آمار بیکاری با رشد 0.1% به 12% رسیده. مرکز آمار اعلام کرد در سال 97 12% از جمعیت فعال بیکار بودند که حدود 0.1% نسبت به سال 96 افزایش یافته. بیشترین میزان بیکاری بین جوانان 15 تا 29 ساله وجود داره و تعداد شاغلین در سال 97 به بیش از 23,800,000 نفر رسیده. از سال 98 تا حالا هم دیگه این آمار رو منتشر نکردن. اما خب بر اساس مدل حرکتی نظام اسلامی میشه حدس زد که این آمار بیکاری از سال 97 تا 1400 رشد هم کرده باشه. از طرفی
همون آمار شاغلینشون هم با آمارسازی و احتساب افرادی که حتی هفته 1 ساعت کار میکنن به 23 میلیون رسوندن. مسئله کشاورزی مهمه، مسئله دامداری بسیار مهمه و کشور در محصولات پایه غذایی بایستی به امنیت کامل و به خودکفایی لازم حتما دست پیدا کنه. چرا اینا انقدر دروغ میگن آخه؟ همین چند ماه پیش بود که دامدارا بس نشستن تو شهرهای مختلف کشور، هفته ها تجمع اعتراضی برگزار کردن، حنجره خودشون رو پاره کردن که بابا ما داریم ضرر میدیم، همه داممون از دست دادیم. و همین آقای همه چیزدان که در همه موارد نظر میده صداش در نیامد. آقا این سفره خالی دامداره، مشاهده کنید. یارانه از جیب دامدار ممنوع. قیمت شیر از یه آب معدنی کمتر شده. هیچ کی اینجا جوابگو نیست. فقط یه نماینده از نیروی انتظامی فرستاده فقط جلوی ما رو بگیره. زورشون فقط به دامدار میرسه. تربت هیدریه. هر دامدار یک ماشین پلیس. دامدار ورشکسته دیگر توان نداره. دامدار ورشکسته دیگر توان نداره. با تو خواهد مردم هستی. چرا باید این رو به مردم میگی؟ خودت داری میگی که این دولت نبا باشی دیگه رو کنه. میخوام اندازه گردم دولت بعدی. بابا بی ناموسا، بی دینا، چه برجون مردم عزاست روز عزاست صنعت دامپروری روح فناست. اینا گوشه هایی از اعتراضات دامداران در سراسر کشور بود که تابستان همین امسال جریان داشت و طبق معمول جمهوری اسلامی با باتوم و گاز اشک‌آور و تهدید به این اعتراضات پاسخ داد. کشاورزان اصفهان هم که زدن کور کردن. متاسفانه بخش کشاورزی ما، اینم من عرض بکنم مردم عزیزمون بدونن، اینکه اینقدر ما در نان اسراف میکنیم، چقدر نان دور ریخته میشه، اینا بدونن که بخش کشاورزی ما متاسفانه جزو وابسته ترین بخش های کشور به واردات. همش که شد متاسفانه این اول سالی. لابد اینم تقصیر مردمه، چون نون زیاد مصرف میکنن کشاورزی کشور به واردات وابسته شده. یعنی این وابستگی کشور به واردات محصولات کشاورزی ربطی به خوردن زمین‌های روستاییان، آبدزدی مزرعه داران حکومتی، سدسازی سرداران سپاه و خاکفروشی نزدیکان رهبری نداره. ربطی به رانت ارز 4200 تومانی در وزارت کشاورزی و شرکت‌های تابعه نداره. تقصیر مردمه که نون زیاد مصرف میکنن. جزو وابسته ترین بخش های کشور به واردات بخش کشاورزی است و بیش از حده که حتما باعث این تعدیل بشه. باید بشه، مثل همون توصیه های آبکی و بادکی اول سال در سالهای گذشته است که هنوز بهشون عمل نشده. صرفا برای خوش کردن دل مردم این حرفا گفته میشه. اما اونچه که رهبر خودزرنگ پنداران دست کم گرفته میزان آگاهی مردمه. این حرفا بیشتر مردم رو عصبانی میکنه تا آروم. و البته مبارزه با این وابستگی هم خیلی کار سختی است. البته دلیلش هم همه میدونن، چون عده‌ای از این واردات مواد کشاورزی از خارج منافع بسیار بزرگی دارن، می‌ایستن. جالبه واقعا. رهبر نظام اسلامی رسما به فساد مسئولین نظام اسلامی اشاره میکنه و یه جورایی عادی سازی میکنه. یعنی به جای اینکه خجالت بکشه از اینکه مسئولان زیر دستش برای یه مشت دلار کشاورزی کشور رو وابسته به واردات کردن، میگه مبارزه با این وابستگی، یعنی همون فساد مسئولان، خیلی کار سختی است. پس فعلا همینجوری هست، این فساده هست، شما هم تحمل کنید. به نظر میرسه خود این رهبر فرسودگان هم شریکه با اونایی که قرار جلوشون گرفته بشه. برای همین میگه سخته و برای همینه که این مبارزات تا حالا به جایی نرسیده. بیشتر جنبه شعاری داره. ما در دولت‌های مختلف طرح‌هایی با نام‌های گوناگون داشتیم که تسهیلات بانکی رو در اختیار افراد بذاریم برای که تولید بره بالا. تقریبا همه این طرح‌ها ناموفق بود. به به، انگار تالار افتخارات جمهوری اسلامیه. یعنی وضع به یه جایی رسونده این نظام اسلامی که خود رهبر شده اپوزیسیون نظام اسلامی. رسما داره از ناکارآمدی‌های دراز مدت نظام اسلامی انتقاد میکنه. تنها کسی که در طول این مدت دراز و دولت‌های مختلف همواره در بالاترین مقام نظام حضور داشته خود رهبرش بوده.
و این ناموفق بودن ها در حقیقت ناموفق بودن شخص رهبره، کسی که هیچ کدوم از دولت‌های مورد تاییدش موفق نبودن. 700,000 میلیارد تومان ما پروژه نیمه تمام داریم که شاید اونا 2 برابر یه 700,000 میلیارد تومان پول لازم داشتن که تکمیل بکنن. 700,000 میلیارد تومان به دلار 25,000 تومانی میشه 28 میلیارد دلار. این ارزش پروژه های نیمه تمامیه که همون دولت ناموفق ها شروع کردن و 2 برابر اون 28 میلیارد دلار یعنی 56 میلیارد دلار دیگه لازمه تا همین پروژه های نیمه تموم شه. که تا حالا برادران قرارگاه خاتم الانبیا و مهاب قدس 2 برابر این مبلغ خوردن و هنوز این پروژه ها رو نیمه تموم ول کردن رفتن. برای همین تعداد این پروژه های نیمه تموم هر سال بیشتر میشه که کمتر نمیشه. این فقط یه قلم از هزینه هایی که ناموفق بودن دولت های مورد تایید رهبری رو دست ملت گذاشته. همه این طرحها ناموفق بود. پول پاشی کردن و بی ملاحظه اقدام کردن به جایی نخواهد رسید. نمیدونم دقیقاً داره کیو نصیحت میکنه الان، مردم و دولت مردان و خودشو. به هر حال عبارت پول پاشی هم از همون عبارت من درآوردی ولایت فقیه و البته نشان از میزان پولیه که حیف و میل یا به قول رهبر رانتخاران اصلاح طلب پاشانده میشه بین مسئولین نظام. این رو هم من در ذهن داشتم که بعضی از تصمیمات اخیر ممکنه به برخی از شرکت‌های کوچک و متوسط کشور ضربه بزنه. چی شد؟ برخی تصمیمات اخیر به شرکت‌های کوچک و متوسط ضربه میزنه؟ تصمیمات اخیری که گرفته شده در مراکز تصمیم گیری ممکنه به برخی از شرکت‌ها ضربه، نباید دولت اجازه بده. چقدر زبون رهبری میگیره تو این سخنرانی. پس یه تصمیماتی گرفته شده در مراکز تصمیم گیری که قراره به شرکت‌های کوچک و متوسط ضربه بزنه، یعنی به شرکت‌های اینا ضربه نمیزنه. ممکنه اجرایی شدن قرارداد 25 ساله با چین باشه. به هر حال به نظر میرسه این حرف از دهن رهبری پرید. نباید دولت اجازه بده و بانک‌ها اجازه بدن که این ضربه وارد بشه. این هست البته. آها، نظمون توصیه آوکیا. نباید بانک‌ها و دولت اموال مردم رو بخورن که میخورن همیشه. خب مردم، شمایی که شرکت‌های کوچک و متوسط دارید آماده ضربه خوردن باشید. من سال گذشته در سخنرانی اول سال این مطلب رو مطرح کردم که اقتصاد کشور رو با مسئله تحریم‌های آمریکایی و امثال اینها گره نزنن. به دلیل اینکه سال گذشته بایدن و کاملا به کاخ سفید راه یافته بودند. و خیال رهبر ولایت مداران واشنگتن دی سی راحت بود که تحریم‌ها دیگه اون تحریم‌های ترامپ پاره کننده نیست. پاره کننده برجام منظورمه. به محض مسلط شدن ارزش‌های لیبرال دموکراسی غرب بر اوضاع غرب، پیچ تحریم‌های حکومت‌های دیکتاتوری جهان شل شد. از جمله دیکتاتورترین دیکتاتورهای جهان از این موهبت کاخ سفید برخوردار شد. نه، با وجود تحریم آمریکایی هم می‌شود در زمینه اقتصاد پیشرفت کرد. خوشبختانه سیاست‌های جدیدی که در کشور وجود داره نشون داد که این حرف درسته. یعنی مثلا میفرمایین ابراهیم رئیسی باهوشتر از حسن روحانی یا مثلا مخبر تیزتر از جهانگیریه؟ به نظر نمیاد زیاد به هم فرقی داشته باشن. پس نتیجه میگیریم که کمک عمو بایدن و خاله کملا حکومت اسلامی رو زنده کرد که حالا رهبرش دور برداشته. البته بنده به هیچ وجه نمیگم که دنبال رفع تحریم نباشیم، نه، بارها هم گفتیم، لکن اساس قضیه این است که کشور رو جوری حرکت کنیم، جوری اداره کنیم که تحریم ها ضربه اساسی و مهمی نتوانه بزنه بشه. یعنی قرار نیست اینا دست از شرارت بردارن. به همین دلیل تحریم ها همیشه به مردم ایران تحمیل خواهد شد تا مثلا اینا بتونن به دوستای قاچاقچیشون تو لبنان کمک کنن، یا به قبایل عقب افتاده یمن موشک بالستیک بدن، یا تو عراق مسلمان افراطی تربیت و به سلاح گرم مسلح کنن. به همین دلایل مردم ایران باید همیشه تحریم شن. حالا تحریم ممکنه یک خدشه‌هایی ایجاد بکنه اما نتوانه یک
ضرر بزرگ و زیان بزرگی رو به اقتصاد کشور بزنیم. یعنی ضربه کوچیک به شرکت‌های کوچیک و متوسط زد، ولی به شرکت‌های بزرگ که مال اینا ضربه نزنه، یا اختلالی در شریان‌های اقتصادی کشور که در دست مسئولان فاسد کشوره پیش نیاره. امسال یه توصیه اضافه هم دارم، چون گفته میشه که حالا مثلا درآمدهای نفتی، قیمت نفت گران شده، چه شده، درآمدهای نفتی افزایش پیدا کرده. خب حالا با این افزایش درآمدهای نفتی چه کار می‌خوایم بکنیم؟ همون کاری که با اون 700 میلیارد دلار زمان احمدی نژاد کردین. بخش اعظمیشو گم میکنین، یا چند تا مناره جدید تو عراق و سوریه طلاکاری میکنین، یه خورده موشک و اسلحه به یمن و لبنان و سوریه میدین و بقیه‌اش هم میدین به نکبت‌زاده‌هاتون بخورن و سهم استکبار جهانی رو هم محفوظ نگه میدارین. یک راه دیگر هم این است که نه، ما از درآمدهای نفتی برای زیرساخت‌های کشور، برای کارهای اساسی کشور استفاده کنیم. هر چقدر تو این 43 سال گذشته از این راه رفتن، از این به بعد هم میرن. خودش هم میدونه قرار نیست از این راه برن. اینا رو الان میگه که بعداً بگه من گفتم اینا نکردن. این راجع به مسائل اقتصادی. اما راجع به دیگر مسائل خب دنیا خیلی مسئله زیادی داره. بله، دنیا خیلی مسئله زیادی داره. اینطور که بوش میاد قرار زیادتر هم بشه مسئله های دنیا. از اینجا به بعد رهبر دیپلمات‌های کشور فروش به مسائل خارجی پرداخت که نوعی عقده‌گشایی و اظهار رضایت از اوضاع دنیا درش حس می‌شد و تشکیل شده بود از یه مش عبارات تکراری و تحلیل‌های کلیشه‌ای که در حوصله این برنامه نمی‌گنجه. اما رهبر نظام اسلامی در دقایق پایانی به نکات قابل توجهی اشاره کرد. امروز ما بیش از همیشه احتیاج داریم به کار، به تلاش، به جدیت. بیش از همه به خصوص احتیاج داریم به همدلی. همدلی؟ کار جدیت که خبری ازش نخواهد شد. خود رهبر فرسودگان هم میدونه که این تنبلای بی سواد بیشتر از این کاری نخواهند کرد. اما جریان همدلی چیه؟ خب تنازع‌هایی گاهی انسان مشاهده میکنه بین آحاد ملت یا بین بعضی مسئولین با یکدیگر یا بین مسئولین و آحاد ملت تنازع‌هایی هست. یه چیزی تو مایه‌های همون تنازع بقاست. بین آحاد ملت و مسئولین رو هم برای ردگم کنی گفت. یه تنازع‌هایی بین مسئولین هست که به نظر میرسه از دست رهبرشون در رفته. غالباً پوچ انسان نگاه میکنه، غالباً برخواسته از تخیلات و توهمات و در مواردی از بی‌تقوایی. بی‌تقوایی خطرناک میشه. یه جرمیه که در جمهوری اسلامی مجازاتش حذفه. یعنی احتمالاً رهبر مجلسگویان از یک کسایی در بین مسئولین احساس خطر میکنه که از الان داره روزه بی‌تقواییشون رو میخونه. امام رضوان الله علیه غالباً در اون دوره دهه 60 که خب اختلافات زیادی هم وجود داشت بین مسئولین، ایشون در سخنرانی همیشه، تقریباً همیشه تکرار میکردن که این اختلافات ناشی از حب نفس و هوای نفسه. عرض نکردم این روزه بی تقوایی خطرناکه. هوای نفسم قاطیش شد. دیگه معلوم شد هر خطری هست مستقیم متوجه خود رهبره. اصلا بریم ببینیم امامشون چی میگفت اون موقع. دعواهای ما دعوایی نیست که برای خدا باشد. اینا از گوشتون همه بیرون کنید. همتون عجیبه. همه ما از گوشمون بیرون کنید که دعوای ما برای خداست. ما برای مصالح اسلام دعوا میکنیم. خیر مسئله این حرفا نی. منو نمیشه بازی داد. دعوای خود من و شما و همه کسانی که دعوا میکنن همه برای خودشون. بله، همه این دعواها برای خودشونه. این دیگه امامشونه که میگه. منتها الان یه فرقی داره با اون زمان که امامشون سر کار بود. الان دیگه مردم مثل اون موقع اعتقاد به روحانیت و روحانیون ندارن. 2. مؤمنان جانپرکف معتقد به نظام جای خودشون دادن به دلالان و رانتخاران معتقد به معنویات. و 3.
مسئولان پر انرژی جوان اون سالها همگی پیر و فرتود شدن و فرزندان بی سواد و عیاششون هم عصای دستشون نخواهند شد. بترسید از اون روزی که این مردم بفهمند در باطن ذات شما چیست و یک انفجار حاصل بشه. از اون روز بترسید که ممکن است یکی از ایام الله خدای نخواسته باز پیدا بشد. پس ایام الله یه روز خطرناکیه برای اینا. خوشبختانه مردم هم به باطن ذات این مسئولین پی بردن، فقط منتظر یه جرقن تا همون انفجاره به وجود بیاد. واقعا همین جوره. غالبا خیلی از این مناقشه ها و از این تنازع ها ناشی از حب به نفس و بی‌ملاحظگی و بی‌تقوایی و اینهاست. اینا رو باید کنار بگذاریم. یه تم ملتمسانه ای داشت این صحبتاش، با اینکه محتواش تهدیدآمیز بود. به طور کلی به نظر میرسه رهبر فرسودگان در سخنرانی‌های اخیرش دچار تشتت افکار شده و نمیتونه نگرانی‌های خودش رو از آینده نظام پنهان کنه. این وضع باید تغییر پیدا کنه. و اما هر چه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. اگر یافتید در اشتراک گذاری هم با دیگر دوستانتان جدا کوشا باشید. کمک رسانی به آپوزیت رو از یاد مبرید. ادامه آپوزیت فقط با کمک های شما میسر خواهد شد. از حدود 3 هفته پیش که درخواست کمک کردم تا الان حدود 50 نفر به آپوزیت کمک رساندن. از این حدود 30,000 بیننده ثابتی که آپوزیت ها دارن، من فقط دنبال 1000 تاشون میگردم که سالی $100 به آپوزیت کمک برسونن. و منبع درآمد اصلی آپوزیت همین کمک هاییه که شما میفرستین. برای همین خیلی مهمه که این کمک ها رو برسانید. از داخل ایران کمک نمیخوام. دوستانی که پیام میدن لطف میکنن که میگن ما داخل ایرانیم، عذاب وجدان داریم، برنامه رو نگاه میکنیم، نمیتونیم کمک کنیم. هیچ مسئله نیست. نوش جونتون. فقط اطلاع رسانی کنید، فقط اشتراک گذاری کنید. همین. برای دوستان داخل ایران. دوستانی هم که خارج از ایران هستن، پناهنده هستن یا دانشجو هستن، امکان کمک رسانی ندارن، مهم نیست. من مطمئنم که ما 1000 تا بیننده‌ای که توان پرداخت $100 در سال رو دارن در بین این 30,000 تا بیننده داریم و از اونها کمک میخوام. راههای کمک رسانی روی تصویر به نمایش در اومده. اگر از داخل آمریکا کمک میکنین، حساب بانکی بهترین راه و مطمئن‌ترین راهه. هیچ هزینه اضافه‌ای هم نداره. حساب بانک آمریکا هست. اگر از خارج از آمریکا کمک میکنین، خب حساب پیپل حساب آسونی هست. راه آسون کمک رسانی هست. اگر حساب پیپل ندارین، میتونین با مراجعه به وبسایت آپوزیت upozit.com یا zit.com وقتی که مراجعه کنید به این وبسایت، یه آیکونی هست همونطور که روی تصویر میبینین، آیکون دونیت. اگر روش کلیک بکنین، امکان کمک با کردیت کارت براتون فراهم میشه و میتونید کمک های خودتون از طریق کردیت کارت به آپوزیت برسونید. با سپاس از همه شما همراهان. تا یه دری دیگر، شب و روزتون خوش و باز هم نوروزتان پیروز. به امید آزادی در همین نزدیکی. بدرود.